قصه های مثنوی. به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام و درود بر شما شنوندگان عزیز رادیو مهر. سعیده عبدالله زاده هستم از استودیوی رادیو مهر. بچه های خوبی نازنین، پسران و دختران عزیز، در این روزهای کرونایی در هر جای سرزمینی پهناور که هستید، امیدوارم تنتان سالم و لبتان پر از خنده باشد. فرزندان عزیز، رادیو مهر با یک برنامه دیگر به خانه های شما آمد. امیدوارم از این برنامه هم خوشتان بیاید. تا به حال درباره کتاب مثنوی معنوی شنیده اید؟ آفرین، بله درست گفتید. نویسنده این کتاب جلال الدین محمدی بلخی، معروف به مولانای رومی می باشد. ما هم تصمیم گرفتیم از همین کتاب داستانها و حکایه های زیبا را برایتان نقل کنیم. فرزندان عزیزم، در زمانهای قدیم بعضی آدمها بودن، به آنها می گفتن درویش، که اصلاً به مال و چیز دنیا کاری نداشتن. داستان امروزی ما هم درباره یک درویش است. درویش بود و یک خری داشت و بر آن سوار می شد و از این آبادی به آن آبادی سفر می کرد. روزها مشغول گردش بود و شبها هم اگر به خانقاه می رسید، در آنجا با درویش ها به سر می برد. اگر هم نمی شد، در مسجد یا خرابه می خوابید و با خود می گفت: درویش هر کجا که شب آید سرای اوست. چون درویش هیچ کس را نداشت و دستش از مال دنیا کوتاه و هیچ کاری هم بلد نبود، کارش این شده بود که در آبادی ها شعرهای اخلاقی و مدحهای پیامبران را می خواند و با چیزهایی که مردم به او می دادند زندگی می کرد و در عالم خودش خوش بود و خدا را شکر می کرد. درویش علاوه بر لباس ساده تنش از مال دنیا یک خر داشت که با آن می توانست در دنیا گردش کند و از بدیها و خوبیها عبرت بگیرد و دیگر در فکر خورد و خوراک هم نباشد. او می گفت: دهانی باز بیروزی نمی ماند و قوتی بخور نمیر از هر جا که باشد و تا هر وقتی که نصیب و قسمت باشد می رسد. فقط یک دل وارسته و بیخیال می خواهد که غصه دارم و ندارم را نخورد. این را هم که درویش داشت وگرنه درویش نبود. روزی درویش از بیابانی گذر کرد. خسته، کوفته و گرسنه و تشنه با خر خود به یک ده رسید. به اولین جوی آب که رسید، آب نوشید و سر و صورت را صفا داد و خر را هم سیراب کرد. آن وقت سراغ خانقاه را گرفت. مردم باغی را به او نشان دادند. گفتند آنجاست. درویش به آنجا رفت و دید گروهی از صوفیان و فقیران در آنجا هستند. درویش خر را به طویله برد و به آخر آن کاه ریخت و خر را به طویلبان سپارید.
در میان خراباتیان آدم‌های گوناگون بودند. از صوفیان وارسته، درویشان خسته و فقیران دل شکسته و رندان زبان بسته و همه خیل آدم‌ها. صوفیان و درویشان به میهمان تازه رسیده خوش آمد گفتند، اما رندان میکده دیده بودند درویش خری همراه دارد و آن را به طویله برده بیش از همه از دیدن درویش خوشحالی کردند و به او احترام گذاشتند. یکی به رسم درویشان حق هو کشید، دیگری درویش را به صدر مجلس دعوت کرد و دیگری گرم گرم احوال پرسی کرد و نرم نرم او را به صحبت مشغول کرد و چند تای دیگر با اشاره و کنایه یکدیگر را خبر کردند و از مجلس بیرون رفتند. آنها منتظر چنین پیش آمدی بودند که غریبه وارد شود و چیزی همراه داشته باشد که بتوانند وسیله عیش و نوش را با آن فراهم کنند. حالا درویش بیچاره خری همراه داشت و آن را به طویله بسته بود. رندان هم داستان شدند و زود به طویله رفتند و خری درویش را بردند و در کوچه به یک راهگذری بیخبر فروختند و با پول آن هر خوردنی و نوشیدنی که دلشان می‌خواست خریدند و به خرابات برگشتند. آنها برگشتند و به افتخار مهمان تازه رسیده که همان درویش باشد همه حاضران را به شادی و صفا دعوت کردند و گفتند صفای قدم درویش را عشق است. درویش از مهمان نوازی خراباتیان بسیار خوشحال شد. حاضرین شام سنگین و رنگین خوردند و شیرینی و شربت مفصل نوش جان کردند. به رسم درویشان جشن گرفتند و تعارف‌ها و خوشامدها بود که از هر طرف نثار درویش می‌شد. گرد و خاک لباسش را می‌تکاندند و دستش را می‌بوسیدند و به سلامتی مهمان عزیز حق‌ها می‌کشیدند و برایش دعا می‌کردند. کم کم صوفیان شروع کردند شعر خواندن و دست افشاندن و پا کوفتن و رقصیدن. در این وقت با اشاره رندان مطرب هم شروع کرد به آواز خواندن و ضربه زدن. چون مطرب موضوع خر را می‌دانست، اولین چیزی که به ذهنش رسید همان بود. مطرب ضرب گرفت و با آواز بلند این سرود را خواند: شادی آمد غصه از خاطر برفت، خر برفت و خر برفت و خر برفت. رندان هم با مطرب هم آواز شده بودند و جواب می دادند خر برفت و خر برفت و خر برفت. همه در جوش و خروش بودند و بر می جستند و فرو می جستند و همین سرود را می خواندند. درویش بیچاره هم وقتی حال خوشی درویشان را دید، خستگی از یادش رفت و گمان اینکه خر برفت داستانی دارد و مربوط به درویشان آنجاست و شروع کرد به خوشحالی کردن و از همه بلندتر می خواند خر برفت و خر برفت. 1-2 ساعت مجلس گرم بود و پس از آن که شب به نیمه رسید همه خسته شدند. گروهی رفتند و گروهی ماندند و درویش هم که از راه رسیده بود خسته بود. همانجا در گوشه‌ای به خواب رفت. فردا صبح زود همه خراباتیان
پی کار خود رفتند و صوفی غریبه دیرتر از همه بیدار شد. او همین که آماده رفتن شد، بیخبر از همه جا رفت که خر را از طویله بردارد و برود، ولی خر در طویله نبود. درویش با خود گفت شاید خادم خرابات خر را سر آب برده. اما وقتی خادم آمد خری با خود نیاورده بود. صوفی غریبه از خادم پرسید پس خری من کجاست؟ خادم قیافه مسخره به خود گرفت و گفت کدام خر؟ صوفی گفت یعنی چی؟ خری که دیشب به تو سپردم آن را میگویم. خادم باز درویش را مسخره کرد و در جواب گفت ریش درازش را ببین. درویش پریشان شد و گفت این چی طوری حرف زدن است؟ میگویم خرم را بیاور، تو من را مسخره میکنی؟ با من شوخی نکن. زود باش خرم را حاضر کن که میخواهم بروم. اگر هم خیال داری و میخواهی با دیوانه بازی مرا دست به سر کنی، میروم پیش قاضی از تو شکایت میکنم و آبرویت را میبرم. خادم جواب داد مسخره بازی را خودت در آوردی. پس آن همه شربت و شیرینی و خوراکی گرم و سرد که دیشب همه خوردین از کجا آمده بود؟ آنها از پول همان خر بود که فروخته بودند، مگر نبود؟ درویش گفت ای وای، خری من؟ چه کسی به تو اجازه داد خرم را بفروشی؟ خادم گفت من نفروختم، رندان فروختند. درویش گفت تو چرا خر را به ایشان دادی؟ مگر صاحب آن من نبودم؟ خادم گفت آخر من زورم به آنها نمی رسید. آنها 10 نفر بودند و مرا ترساندند. گفتند خر را می بریم و اگر هم حرفی بزنی هر چی دیدی از خودت دیدی. من هم از ترس جان ساکت شدم. 2 نفر را هم اینجا گذاشتند تا من به مجلس نیایم. بله این طور شد. تا بعد که مجلس گرم شد دیگر کسی به کسی نبود. درویش گفت برفرض که این طور باشد و خر را به زور از تو گرفته باشند، آخر مگر من اینجا نبودم؟ میخواستی نیم ساعت، 1 ساعت، 2 ساعت بعد به من خبر میدادی تا حداقل آنها را بشناسم و آدمهای خوب را میانجی کنم و پول خرم را از ایشان مطالبه کنم. این که دیگر ترس نداشت. خادم گفت درست، من هم 2 ساعت بعد که آنها مشغول عیش و نوش بودند آمدم تو را صدا بزنم و از ماجرا با خبرت کنم. ولی وقتی آمدم دیدم خودت بیش از همه خرسندی میکنی و از رفتن خر خوشحالی میکنی و میرقصی و فریاد میکنی خر برفت و خر برفت. وقتی دیدم خودت خبر داری دیگر حرفی نداشتم تا بگویم. با خود گفتم درویش مرد وارسته و عارف است و از شادی درویشان خوشحال و از فروختن خر راضی است. اگر تو به جای من بودی چی می گفتی؟ درویش گفت راست می گویی، حالا فهمیدم تقصیر از خودم است که نفهمیده و ندانسته از رفتار آنها تقلید کردم و با آنها هم آواز شدم. اگر از اول فکر می کردم که خر برفت یعنی چی، این طور نمی شد. حالا هم کاری از دستم ساخته نیست. تقلید کورکورانه من بود. اگر خودم سرود رندان را از همه باذوق‌تر نمی خواندم، خرم از دستم نمی رفت.
خلق را تقلیدشان برباد داد. ای 200 لعنت بر این تقلید باد.